آگاهی یکی از مرموزترین پدیده ها در جهان ماست. آگاهی همون چیزیه که همین الانم دارید تجربه میکنید. همین که میدونید معنی هست. فیلسوف ند بلاک میگه در واقع دو نوع آگاهی وجود داره. آگاهی اول تجربیات خام ما مثل تشخیص صداها، دیدن، لمس و درک ما از رنگا رو پوشش میده که احساسات مستقلی هستند که به عنوان کیفیت شناخته میشن و با هم تجربیات لحظه به لحظه زندگی ما رو تشکیل میدن. و آگاهی دوم به رفتارهای پیچیده تری مثل استدلال منطقی و حافظه مربوط میشه که بازم زندگی روزمره ما رو شکل میده. از زمان رنه دکارت سوالی وجود داره که هنوز جوابش رو نمیدونیم. آیا آگاهی در دنیای فیزیکی یعنی در مغز ما قرار گرفته؟ یا در قلمرو و بعد غیر فیزیکی دیگه‌ای جای گرفته که قادر به دسترسی اون هستیم؟ دانشمندانی هستن که کارشون جستجوی آگاهیه. اونا به دنبال ارتباطهای عصبی مربوط به آگاهی در مغز هستن که برای ایجاد تجربه آگاهی فعال میشن. مثلا وقتی دست کسی رو گرفتید که دوستش دارید، تعدادی نورون باید فعال بشن یا عصبای مشخصی در مغز باید ارتعاش کنن تا این عمل به چیزی تبدیل بشه که ما از اون لحظه آگاه بشیم که در کنار کسی که دوستش داریم هستیم. این باعث شده که دانشمندا فکر کنن کلید آگاهی در کلاستروم مغز قرار داره که یه صفحه نازک و پر اتصال ترین بخش مغزه. زمانی که در هر جای مغز اتفاقی بیفته، کلاستروم واکنش نشون میده و الگوها رو به چیزایی تبدیل میکنه که ما تجربه میکنیم، احساس میکنیم و آگاه میشیم. از نظر فیلسوف جولیان باجینی، این که یک من یگانه در مرکز این آگاهی وجود داره، توهم یک ذهن میسازه. یعنی مجموع فعالیت‌های متنوع مغزی ما که به اون آگاهی میگیم، شبیه عملکرد یک ارکستره که هر کسی ساز خودشو میزنه، ولی در نهایت ما یک موسیقی میشنویم که به ما حسی از واحد یگانه رو میده که ما بهش میگیم من. به گفته که بعضی از دانشمندا، آگاهی میتونه وارد فیزیک کوانتوم بشه تا احتمالاتو به واقعیت تبدیل کنه و این آشکار میکنه که ما در دنیای فیزیکی نیستیم، دنیای فیزیکی در ماست. ما جهان فیزیکی رو ایجاد میکنیم، زمانی که اونو درک میکنیم و زمانی که اونو مشاهده میکنیم. مثل آزمایش دو شکاف، زمانی که مشاهده‌گر در صحنه وجود داره، احتمالات به واقعیت تبدیل میشه و جهان شکل میگیره. و از نظرشون این یعنی آگاهی. دیدگاهی هست که میگه ممکنه آگاهی از تکامل و انتخاب طبیعی شکل گرفته باشه. یک موجود زنده برای بقای خودش و گونه‌اش نیاز به انرژی و تولید مثل داره. در اینجاست که یک آگاهی نسبت به دنیا در اون ایجاد میشه که باید به اطرافش هوشیار باشه و به سمت غذا حرکت کنه و یا از خطر دوری کنه که خورده نشه و این طی چند میلیارد سال شکل گرفته. کسانی هم که به نظریه همه شعور باور دارن ادعا میکنن مثلا یه سنگ ممکنه آگاهی و زندگی درونی داشته باشه. مشکل آگاهی اینه که تجربه برای اون ضروریه و ما فقط تجربه رو از درون میتونیم بشناسیم. بنابراین نمیتونیم مطمئن باشیم که چه حیواناتی آگاهی دارن و یا اینکه حتی آیا همه انسان‌ها آگاهی دارن. مثلا درختان از برگ جهات موجودات پیچیده‌ای هستن. اونا با هم متحد میشن، به درختان دیگه از نزدیک شدن خطر هشدار میدن و به درختای کوچیک‌تر کمک میکنن تا رشد کنن. آیا اونا نوعی از آگاهی رو دارن که انسان قادر به درکش نیست؟ ما تازه شروع به جستجو کردیم و درک ما رو به بهبوده. شاید روزی بتونیم بفهمیم آگاهی دقیقاً چیه و از کجا میاد. به نظر شما آگاهی چیه؟